سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه سس بندری فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ رو ببینیم. یه ساندویچ پرطرفدار و محبوب. مواد لازم: سوسیس 700 گرم که من از یه سس معمولی 40-50% استفاده میکنم. به نظرم سوسیس بندری با یه سس ساده خیلی خوشمزه تر میشه، اما خب انتخاب سوسیس سلیقه‌ایه. میتونین از درصدهای بالا یا هر سوسی که دوست داشتین استفاده کنین. پیاز متوسط 4 عدد، 1/4 از یه فلفل دلمه کوچیک، ربع 2.5 قاشق غذاخوری و ادویه‌ها شامل نصف قاشق چایخوری پودر فلفل سیاه، 1/3 قاشق چایخوری فلفل قرمز که سلیقه‌ای و میتونین کم و زیادش کنین، 1 قاشق چایخوری سرخالی زردچوبه و نمک به مقدار دلخواه. خب برای شروع پیازا رو خلالی خورد میکنیم. من ترجیح میدم که از پیاز کمی استفاده نکنم چون به نظرم بندری پرپیاز خیلی خوشمزه تره. اما اگه شما دوست داشتین که پیاز کمتری استفاده کنین میتونین برای 700 گرم سوسیس از 3 تا پیاز استفاده کنین. اما من از 4 تا پیاز استفاده میکنم که وزنش حدود 560 گرمه. پیشنهاد میکنم که دیگه بیشتر از 4 تا پیاز رو استفاده نکنین چون اگه بیشتر از این پیاز بریزین غذاتون طعمش کمی شیرین میشه. خب من پیازا رو خلالی خورد کردم. خیلی نازکم برش نزدم که بعد پخت بافت پیاز مشخص باشه. حدود 1/4 از یه فلفل دلمه کوچیکم نگینی ریز خورد میکنم. سعی کنین که خیلی ریز خورد کنین فلفل دلمه رو تا تو غذاتون اصلا مشخص نباشه. اگه دوست داشتین میتونین از فلفل بیشتری هم استفاده کنین. اما من چون نمیخوام طعم فلفل دلمه زیاد غالب شه تو غذا، از همین یه مقدار کم استفاده میکنم فقط. خب اینم از فلفل دلمه‌ای که خیلی ریز خوردش کردم. 700 گرم سوسیس داریم که مورب برش میزنیم. سعی کنین همه رو با یه زاویه و به یه ضخامت برش بزنین تا غذاتون ظاهر بهتری داشته باشه. خب اینم از سوسیس که من این شکلی مورب برش زدم همه رو. تو مایتابه حدود 5 قاشق روغن ریختم و گذاشتم که روغن داغ شه. حالا پیازای خلالی شده رو اضافه میکنم. و همراه روغن با حرارت متوسط رو به بالا تفت میدم تا پیازا سبک شن و حجمشون کمتر شه و کاملا نرم شن. خوب هم بزنید تا خلالای پیاز از هم جدا شن. خب من پیاز رو تفت دادم و به این حالت در اومد. میبینین کاملا نرم شده. حالا بهش فلفل دلمه‌ای رو اضافه میکنم و با پیاز کاملا مخلوطش میکنم و همراه پیاز تفت میدم. تا زمانی تفت میدم که پیاز رنگش زیاد تغییری نکنه و سرخ نشه چون ما نمیخوایم که پیاز رو سرخ کنیم. خب من پیاز و فلفل دلمه‌ای رو خوب با هم تفت دادم و الان پیاز به مرحله رسیده که اگه بیشتر از این تفت بدم پیاز طلایی میشه و رنگش کم کم عوض میشه. حالا ادویه رو اضافه میکنم و 1-2 دقیقه دیگه هم تفت میدم. خب من ادویه رو کاملا مخلوط کردم و تفت دادم همراه پیاز. حالا رب رو اضافه میکنم. ربم همراه پیاز تفت میدم تا رنگ باز کنه و خامیش گرفته شه. خب من رب خوب تفت دادم و سرخش کردم همراه پیاز. اگه ربتون بعد سرخ کردن گوله گوله شد میتونین کمی آب اضافه کنین تا باز شه. اما من اضافه نمی کنم چون رب کاملا باز شده و یه دست شده. خب حالا سوسیس رو اضافه می کنم و کاملا با موادم مخلوط می کنم.
بعد اینکه سوسیس رو با موادم کاملا مخلوط کردم چند دقیقه تفت میدم تا سوسیس کمی سرخ شه و رنگ بگیره. برای درست کردن سوسیس بندری اصلا نیازی نیست که شما سوسیس رو جدا سرخ کنین و کلی روغن مصرف کنین. تو همین مایتابه اگه شما همراه پیاز سوسیس رو تفت بدین خیلی سریع سوسیس‌ها سرخ میشن و رنگ میگیرن. نیازی هم نیست که خیلی تفت بدین چون مرحله بعدی سوسیس کامل میپزن. میبینید چه سریع رنگ گرفتن و سرخ شدن سوسیس‌ها؟ این بندری خیلی خوش رنگه. خب بعد اینکه سوسیس همراه پیاز تفت دادم یه لیوان آب اضافه میکنم و خوب با موادم مخلوط میکنم. حالا حرارت رو کمتر میکنم و اجازه میدم با حرارت ملایم و در بسته بپزه تا هم پیازا نرمشن و بپزن و همین که سوسیس خوب بپزه و بندریمون جا بیفته و طعم موادمون به خورد هم برن. خب الان سوسیس بندری خوشمزه ما آبش کشته شده و کاملا جا افتاده و به روغن افتاده. نمکش هم تست کنین. اگه نمک و ادویه لازم داشت بهش اضافه کنین. من کمی نمک اضافه میکنم. حالا 1-2 دقیقه دیگه تفتش میدم تا اگه آب اضافی مونده اونم کاملا کشیده شه و یه مقدار دیگه سوسیس‌ها سرخ شن تا حالت آبکی نداشته باشه. اگه دوست داشتین میتونید تفت رو دیگه بیشتر از این سرخش نکنید و به همین شکل میل کنید. این هم از سوسیس بندری خوشمزه و خوش رنگ ما. امیدوارم شما هم این ساندویچ خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم باخبر بشین.